کلاس‌های ویدیویی ما خوش آمدید. در این ویدیو میخوایم یک تست رو در مورد کسرت ها کار بکنیم. قبل از اینکه به این تست رو کار بکنیم یک خلاصه تعریف از کسرت رو می‌کنیم. کسرت چی هست؟ میگیم کسرت در واقع همون فراوانی تعداد دفعات تکرار یک دیتا رو میگیم کسرت. یک دیتا هر چند بار که تکرار شود میشه کسرت همون دیتا که وارد از تکرار همون دیتا کسرت مطلق همون دیتا میشه. کسرت نسبی چیه؟ کسرت نسبی میگیم که کسرت مطلق دیتا تقسیم تعداد دیتا. هرچند که دیتا داریم میگیم کسرت مطلق یک دیتا را تقسیم کل دیتا میکنیم میشه کسرت نسبی همون دیتا. کسرت تجمعی چه قسم است؟ میگیم کسرت تجمعی کسرت مطلق همون دیتا جمع کسرت مطلق دیتاهای ما قبلش میشه کسرت تجمعی همون دیتا. و یک نکته دیگه در کسرت تجمعی هست که کسرت تجمعی آخرین دیتا برابر است با کل دیتاها. کسرت تجمعی نسبی همچون مثل کسرت نسبی تعریف میشه کسرت تجمعی هر دیتا تقسیم کل دیتا میشه کسرت تجمعی نسبی همون دیتا. خب میم کار میکنیم. سوال داده گفته که کسرت نسبی تجمعی فیصدی کسرت نسبی و کسرت تجمعی نسبی رو در جدول ذهن دریافت کنید. در جدول های ذهنی یک جدول A داده و جدول B داده. خب تفاوت دو جدول در چی هست؟ یکش جدول کسرت ساده هست و دیگرش جدول کسرت دسته‌بندی شده هست. میم اول جدول کسرت ساده رو پیدا میکنیم و گزینه‌های خاص داشته. در جدول کسرت ساده تعداد دیتا مثلا xi اینجا قسمت هست مثلا 1 2 6 8 9 الی 10 و fi که وارد کسرت مطلق دیتا هست. کسرت دیتای اول 4 کسرت دیتای دوم 3 کسرت دیتای سوم 2 و بالاخره کسرت دیتای آخری ما که وارد از 10 هست 3. میم حل میکنیم. گفته کسرت نسبی رو دریافت بکنیم. ببینید xi کسرت اول کسرت مطلقشی 4 هست. کسرت نسبی رو گفتیم که تعداد دفعات یک یا مثلا کسرت مطلق یک دیتا به صورت ما اینجا تعریف میکنیم که با f i بزرگ نمایش میدیم برابر است با f i کوچک که وارد از کسرت چی بوده؟ کسرت مطلق بود تقسیم کل دیتا ها. تقسیم کل دیتا میشه کسرت نسبی همون دیتا. بیم اول دیتا های خود رو جمع میکنیم، جمع بندی میکنیم. مثلا 1 4 دفعه تکرار شده، 2 3 دفعه تکرار شده، 6 2 دفعه تکرار شده، 8 7 و 9 1 دفعه 10 3 دفعه تکرار شده. بیم با هم جمع میکنیم. میگیم که 3 و 4 میشه 7، بعد 3 و 7 میشه 10 و 10 و 10 میشه 20. در واقع 20 تا دیتا داریم در قسمت که مجموعه کل دیتا های ما 20 تا هست. میم یعنی در واقع n را پیدا کردیم که عبارت از 20 تا f i بزرگ عبارت از کسرت نسبی هست. میگیم کسرت مطلق هر دیتا f i کسرت مطلق دیتای اول است. میخوایم کسرت نسبی دیتای اول رو دریافت بکنیم. میگیم کسرت مطلق همون دیتا یعنی عبارت از 4 هست تقسیم تعداد دیتا چند شد؟ 20 شد تقسیم 20. و دومیشی که عبارت از 3 هست 3 تقسیم 20 و سومیش عبارت از 2 هست 2 تقسیم 20. کسرت مطلق دیتای سوم ما 2 تقسیم تعداد کل دیتا ها هست 20. و دیتای چهارم که وارد از 8 هست 7 دفعه تکرار شده 7 بر 20 کسرت مطلق 8 تقسیم تعداد کل دیتا. 9 یک دفعه تکرار شده میشه 1 بر 20 و 10 3 دفعه تکرار شده میشه 3 بر 20. 3 بر 20. خب پس اینا شد کسرت نسبی. کسرت نسبی برای دیتای اول 4 بر 20 است 1 بر 5 میتونیم بگیریم و همچنین کسرت دیتای دوم که وارد از 2 هست و کسرت مطلق 3 هست کسرت نسبیش 3 بر 20 است و ایش خلاصه تفاهم میشه. فیصدی کسرت نسبی چه قسم است؟ ما کسرت نسبی رو فقط ضرب 100 میکنیم. اینی که ضرب 100 بکنیم میشه 4 بر 20 ضرب 100. اگر مساوی بگیریم میشه 1 0 با 1 0 خلاص 5 4 میشه 20 در واقع شد 20. درست شد؟ این شد کسرت نسبی فیصدی کسرت نسبی دیتای اول. ما فیصدی کسرت نسبی دیتای دوم رو دریافت میکنیم. فیصدی کسرت نسبی دیتای دوم 3 بر 20 ضرب 100 مساوی است با 100 تقسیم 20 میشه 5 3 میشه 15. فیصدی کسرت نسبی دیتای سوم ما که وارد از 2 بر 20 هست ضرب 100 میکنیم برابر میشه 5 2 10 و ایرم که ضرب 100 بکنیم فیصدی کسرت نسبی دیتای بعدی ما به دست میاد بخشید عبارت از 7 هست 7 بر 20 ضرب 100 برابر میشه با 100 تقسیم 20 میشه 5 50 میشه 35 یعنی فیصدی کسرت نسبی از ما در قسمت شد فیصدی کسرت نسبی 8 که دیتای چهارمی ما بسته
میشه 35 و فیصدی کسرت تیزی میشه 1 بر 20 1 بر 20 ضرب 100 که عبارت است 100 تقسیم 20 میشه 5 و همچنین اینجا که بریم ضرب بکنیم 3 بر 20 ضرب 100 برابر میشه با 500. این شده از فیصدی کسرت نسبی. کسرت تجمعی FCO عبارت از کسرت تجمعی هست. کسرت نسبی، فیصدی کسرت نسبی، کسرت تجمعی و کسرت تجمعی نسبی. کسرت تجمعی گفتیم کسرت مطلق همان دیتا، کسرت مطلق دیتا اول جمع دیتای مقابلش که مقابل از دیتا نیست پس 4 است. کسرت تجمعی دیتای اولی بود. کسرت مطلق دیتای دوم ما 3 هست و کسرت مطلق دیتای مقابل چند شده 4 است پس 3 جمع 4 میشه 7. کسرت دیتای بعدی 7 است، کسرت دیتای بعدی 2 هست و کسرت تجمعی دیتای اولیه ما شده 7 پس 7 جمع 2 میکنیم 7 جمع 2 میشه 9 9 جمع 7 میشه 16 16 جمع 1 میشه 16 جمع 1 میشه 17 17 جمع 3 میشه 17 جمع 3 میشه 20. گفته بودیم که کسرت تجمعی آخرین دیتا برابر هست با تعداد دیتا. کسرت تجمعی نسبی مثل کسرت نسبی وری هست. میگیم کسرت تجمعی هر دیتا را تقسیم تعداد دیتا می‌کنیم. کسرت تجمعی دیتا اولی ما 4 هست. 4 تقسیم تعداد دیتا چند شده اینجا؟ تعداد دیتا ها عبارت از 20 است. تقسیم 20. تقسیم 20. میگیم 7 تقسیم 20 میکنیم. 7 تقسیم 20 کسرت تجمعی نسبی دیتای دوم، 9 تقسیم 20 کسرت تجمعی دیتای سوم، 16 بر 20 کسرت تجمعی نسبی دیتای چهارم و همچنین 17 بر 20 کسرت تجمعی دیتای پنجم میشه تقریبا و همچنین 20 بر 20 که برابر هست با 1 عبارت از کسرت تجمعی نسبی دیتای آخرین ما هست. و یک گزینه دیگه در قسمت گفته آر چی هست؟ میم آر میگیم که عبارت از وسعت یا دامنه تغییرات هست. آر رو بهش میگیم دامنه تغییرات. دامنه تغییرات کوچکترین دیتا را میم از بزرگترین دیتا را از بزرگترین دیتا کوچکترین دیتا را کم میکنیم. یعنی آر برابر هست با x ماکسیموم منفی x مینیموم. بعد بیم اگر دامنه تغییرات را در جدول کسرتی که ما مشخصات چه دریافت میکنیم بزرگترین دیتای ما هست 10 منفی کوچکترین دیتای ما هست 1 پس مساوی است با 9 عبارت از دامنه تغییرات هست. این شده که از حل گزینه A میم روی حل گزینه B. خب میم در بخش B تست اول که یک جدول کسرت دسته‌بندی شده هست. در بخش اول جدول کسرت ساده بود. در جدول کسرت دسته‌بندی شده بحث خصوصیات هست که باید ذکر شود. اولا مهم است حدود دسته هست. مثلا حدود دسته عبارت از اعدادی هست که مثلا باعث در اول دسته و آخر دسته قرار میگیره میشه حدود دسته. و دوما طول دسته هست. طول دسته میگیم که سرحد بالایی یک دسته و سرحد پایینی یک دسته را میگیم که سرحد بالایی سرحد پایینی رو کم کنیم طول دسته میشه. یعنی فرض کنیم طول دسته را اگر پیدا بکنیم اینجا ذکر کردیم سرحد بالایی منفی سرحد پایینی. خب سرحد بالایی دسته اول اینجا 10 هست و سرحد پایینیش 0 است. 10 منفی 0 میشه 10 پس طول هر دسته اول شد 10. دسته دوم طولش رو پیدا کنیم هم دسته سوم الی آخر 10. و یک موضوع دیگه هست به نام مرکز دسته. یعنی دیتاهایی که مثلا در یک دسته قرار میگیره از ارزش یکسان برخوردار است. برای که ما نمایش بدیم دیتاهای خود را میایم از مرکز دسته استفاده می‌کنیم. مرکز دسته اول میگیم سرحد بالایی دسته جمع سرحد پایینی دسته تقسیم 2. سرحد بالایی جمع سرحد پایینی تقسیم 2. مثلا سرحد بالایی دسته اول چند است؟ 10 است. سرحد پایینی 0 است. هر دوش جمع کنیم تقسیم 2 کنیم مرکز دسته اول. سرحد بالای دسته دوم 20 جمع سرحد پایینیش 10 تقسیم 2 مرکز دسته دوم سوم چهارم شکلی دریافت میشه. خب پس میم جدول تکمیل می‌کنیم که عبارت از جزئیات خاص داشته در تست بوده. کسرت نسبی، نسبی تجمعی و همچنین فیصدی کسرت نسبی و چیزهای دیگر درک می‌کنیم. خب در جدول کسرت دسته‌بندی شده از تعداد دیتاهایی که از 0 تا 10 قرار می‌گیره 4 دانه دیتا هستند. می مرکزش دریافت می‌کنیم سرحد بالایی جمع سرحد پایینی 10 جمع 0 تقسیم 2 10 جمع 0 تقسیم 2 میشه 5. سرحد دسته مرکز دسته دوم 20 جمع 10 میشه 30 تقسیم 2 میشه 5 20 جمع 10 30 تقسیم 2 میشه 15. و سرحد مرکز دسته سوم 20 جمع 30 میشه 50 50 تقسیم 2 میشه 25.
30 جمع 40 میشه 70. 70 تقسیم 2 میشه. 70 تقسیم 2 شد چند میشه؟ 35. پس مرکز دسته سوم شد 35. بریم کسرت نسبی دسته اول رو داشتیم. میگفتیم کسرت نسبی دسته اول کسرت مطلق همان دسته تقسیم مجموع دیتا. مجموع دیتا ها چند هستن؟ میگم مجموع دیتا ها 7 و 4 میشه 11 11 11 22 22 15 حدودا 37 37 شد. پس مجموع دیتا ها 37 شد. میگم کسرت نسبی رو دریافت کنیم. کسرت نسبی دسته اول کسرت مطلق 4 هستن. 4 تقسیم تعداد دیتا ها چند هستن؟ 37 هستن. کسرت نسبی دسته دوم چند هستن؟ 15. 15 تقسیم تعداد دیتا ها 37 هستن. کسرت نسبی کسرت مطلق همان دسته 11 تقسیم مجموع دیتا ها 37 و کسرت مطلق همان دسته تقسیم تعداد دیتا ها که ورد است 37 است. این شد از کسرت نسبی. میم روی فیصدی کسرت نسبی. در فیصدی کسرت نسبی بین هر کسرت نسبی هر دسته را ضرب 100 بکنید. مثلا 4 بر 37 مثل قبل ضرب 100. 15 بر 37 ضرب 100. خب حالا شما میتونید اینا رو ساده هم بکنین و این بار میبخشین 11 بر 37 ضرب 100. 7 بر 37 ضرب 100. این شده از فیصدی های کسرت نسبی. خب فیصدی کسرت تجمعی چه رقم دریافت میشه؟ گفتم کسرت مطلق هر دسته جمع دسته های مقابلش. کسرت مطلق دسته اول چند هست؟ 4 هست. کسرت مطلق دسته دوم 15 هست. جمع دسته های مقابلش دسته مقابلش چند هست؟ 4 هست. پس 4 جمع 15 4 جمع 15 چند فرق شد؟ میشه 19. 19 کسرت دسته دوم البته 19. کسرت تجمعی دسته سوم 19 جمع 11. 11 جمع 19 چند خواهد شد؟ میشه 11 و 1 9 میشه 30. بعد 30 جمع 7 چند میشه؟ 37 میشه. این شد از کسرت تجمعی. کسرت تجمعی نسبی چه قسم دریافت میشد؟ میگفتیم که کسرت مطلق کسرت تجمعی هر دسته تقسیم تعداد دیتا ها. مثلا کسرت تجمعی دسته اول 4 هست تقسیم تعداد دیتا های برده 37 هست. میشه 4 بر 37 بعد میشه 19 بر 37 30 بر 37 و 37 بر 37 برابر است با 1. این شده از اجزای خواسته شده در جدول کسرت. جدول کسرت ساده را هم میتونیم دریافت بکنیم و جدول کسرت دسته‌بندی شده را هم میتونیم دریافت بکنیم. ساده هست هر میشه به یک رول دریافت میشه. فقط جزئیات به خاطر که من دو گزینه اینجا ذکر کردم به خاطر جزئیات جدول کسرت ساده و دسته‌بندی شده بود. جزئیاتی که مثلا در کسرت جدول دسته‌بندی شده است طول دسته است حدود دسته است و همچنین میتونیم دومینی تغییرات را هم دریافت بکنیم. در اینجا که وقت از آر هستن آر مثلا سرحد بالای من سرحد پایینی بزرگترین دیتا من کوچکترین دیتا. بزرگترین دیتا است 40 منفی 0 برابر است با 40. پس 40 وقت است وسعت دیتا ما هم است یا دومینی تغییرات برای دیتا ها هم گفته میشه. این بود از تست اول و در تست های بعدی را در ویدیوهای بعدی تماشا کنید.